طی 24 ساعت گذشته یه مقدار بیشتر در این مورد بررسی کردیم. نهایتاً به این نتیجه رسیدیم که گزینه بهتر این هست که متن توسط رؤسای جمهور دو کشور و به صورت مجازی در واقع بدون اینکه نیاز باشه به حضور در جای خاصی این کار انجام بشه. وقتی متن به امضای بالاترین مقام‌های دو کشور برسه، قاعدتاً نقض اون هزینه‌هاش بیشتر خواهد بود و ما با توجه به تجاربی که از قبل داریم ترجیحمون این بود که این اتفاق بیفته. ما در یک بازه 60 روزه که بلافاصله بعد از امضای این متن شروع میشه باید در مورد هم جزئیات مربوط به اجرای بخشایی از این سند کار بکنیم و هم در مورد دو تا موضوع خیلی مهم، موضوع رفع تحریم ها و موضوع هسته‌ای. ما از اول اگر خاطرتون باشه تاکید کردیم که در مورد موضوع هسته‌ای در این مرحله صحبت نمی‌کنیم. قرار شد که تمرکز ما بر خاتمه جنگ باشه و این کار رو انجام دادیم. For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon.